در ماه صیام روزداران در خواب، افطار که شد برای خوردن بیتاب، چون معده پر از اطعمه و اشربه شد فریاد کشند یا الهی دریا. علیرضا نوری‌زاده، چهارشنبه 16 ژوئیه 25 تیر ماه به شما سلام میکنم. همچنان در سفر، جعفر طیار کشکولی به دست، از این سوی عالم بدان سو در جستجوی آن که ایران فردا بهتر و بهتر برای شما عرضه شد. من وقتی میام اینجا دوستان نازنین رو میبینم که به من بسیار محبت و لطف دارن، از جمله یکشون این دوست فرزانه و عزیزم حسین حجازی است. حسین حجازی برنامه رادیویی داشت، گاهی با من صحبت میکرد. یکی از بستگان من که خیلی به این برنامه علاقه داشت همیشه من میگفت تو رو خدا بیشتر تو برنامه حجازی برو، چون این برنامه رو اینجا خیلی ها میشنون و دنبال میکنن. در حال جز انسانهای عزیز و نازنین و فرزانه است که من بسیار بهش علاقه دارم و خوشحالم که در تلویزیون ایران فردا حضور داره. مصاحبه‌هاش هم همه میبینید و بسیارم جالب و آدمی است که روی گفتگوهایی که میکنه میره تأمل میکنه، فکر میکنه، چهار تا کتاب میخونه. همینجوری نیست، چون بعضی وقت من دیدم طرف میاد مصاحبه میکنه، خودش نمیدونه چه این جمهوری اسلامی تلویزیون شاهکاره، آقای مثلا نمیدونم قدار چی میاد میخواد صحبت سیاسی بکنه. حالا شما فکر کنید گوینده نباید خودش موضع بگیره، میاد اونجا میگه آقای محمدی مثلا شما در جریان جنبش سبز، میگه فتنه سبز، در جریان فتنه سبز ازتون اطلاعی و بیانیه‌ای در محکوم کردن این وابستگان اسرائیل و غیره صادر نشد. آقا تو گوینده ای، تو حرفتو بزن، تو چرا حکم داری صادر میکنی؟ و متاسفانه در جمهوری ولایت فقیه چند تا چیز خیلی لطمه زده به تمام اصول. چند روز قبل داشتم نگاه میکردم دنبال یه موضوعی میگشتم راجع به رضا شاه، چند جا سایت هایی که متعلق به جمهوری اسلامی بود دیدم، یکی دوتاشون که اتفاقا انتظارم نداشتم خیلی عادلانه و فیر رویدادهای تاریخی رو بازگو کردن، اما یکیشون وابسته به سپاه آنقدر کثیف بود و آنقدر لجن بود که من متأثر شدم که در کشور من یه همچی چیزی هست. آقا شما میتونید با محمد رضا شاه پهلوی بد باشید، با رضا شاه، با خانوادهش، با خواهرش، با همه کس میتونید بگید اینا کار بد کردن، نمیدونم در به مملکت خدمت همه اینا، ولی شما که معلم اخلاق میشید بعد میاد یه آدم رو انواع و اقسام بی اخلاقی ها رو بدون مدرک بهش میچسبون، بعد میگه بنا به گفته بعضی از آگاهان. کدوم آگاه؟ آگاهان اونی بود که در کتابش نوشت فلسفی توی زندان عرق و تریاک میخواست، به اعلیحضرت گفتیم گفت نداره بهش بدید، بالاخره یه موقعی آدم به ما خدمت کرد. این واقعیت تاریخیه، نوشته میشه، اما این که گفتند و روایت شد و فلانجا گفتن زشته. شما که مدعی هستید نمادهای اخلاق هستید، فکر نمی کنید که بابا مرگ برای همه هست، آدم نمیتونه اینقدر راحت دروغ بگه و اینو به عنوان کتاب، بعد کتاب رو باز میکنی از اول تا آخرش چرندیات که آدم اصلا باورش نمیشه که اینا به اسم کتاب تاریخی دارن به خورد مردم میده. بسیار متاسفم، ما در دوران پهلوی گرفتار نویسندگانی بودیم که بند نافشون به حزب توده و KGB و اتحاد جماهیر شوروی وصل بود، همه تاریخ و عدید اونا می دیدن. یا یه عده بودن حقوق بگیر بودن، خدمتگزار و همه چیز رو در اوج و در زیبایی و همین تعریف می کردن. تاریخ نویس با وجدان با شرف که بنشینه بنویسه نداشتیم. گاهی اوقات من نگاه میکنم مثلا خاطرات و خطرات حاج مهدی قلی‌خان مخبر سلطنت، مردی که دوران 6 پادشاه رو دیده، بیشترین دوران نخست وزیر بوده در زمان رضا شاه،
و بعد از مرحوم هویدا بالاترین تایم نخست وزیر رو داشت. بعد نگاه میکنم میدم این آدم به هر حال نخست وزیر رضا شاه بود. بعد یه جا مینویسه میگه این آخری ها حس میکنم شاه از دیدن من خوشش نمیاد، تیمورتاش هم جلو افتاده، یه برنامه هایی دارن پیاده میکنن، با مزاج من نمیخونه. آدم متدینه، برنامه کشف حجاب قراره پیاده بشه، اون باش نمیخونه. شما در سر تا سر کتاب یک جا اون صحبت از خانوادش نمی کنه، تعریف از خودش نمی کنه. یا زنده یاد باقر کاظمی، این مرد بزرگ که من بسیار به ارادت دارم، مرد وارسته است. یکی دو جا دیدم نوشتن این متعصب مذهبی. اصلا شما برید خاطراتون رو جلد اولش رو بخونید، تو امریکا که میره جوان با همسرش هر شب کلاس رقص میرن، سینما میرن، حتی یه جا می نویسه که آره مشروب پذیرایی کردی منم خوردم، قشنگ اونو می نویسه. حالا بعد ممکنه یه کمی بعد عراق میره سفیر میشه، حالا ممکنه یه کم مذهبی هم شده باشه. پدر بزرگ من مرحوم سید مرحوم میز عبدالله چیتگر یک افسر نظامی رضاشاهی بود و تار و ستار رو در زیباترین وجه می نواخت و چه صدایی خوب. یه موقع به یه نقطه گفت توبه می کنم، دست دیگه به ساز نزد، ولی اون صدای نازنین همیشه بود تا پایان عمرش. او هم باقر کاظمی هم یه جا که در یه، ولی مرد بزرگی بود، وطن پرست، چندین دوره در زمان رضا شاه و بعد در زمان محمد رضا شاه وزیر بود. در تمام کتابش بی حرمتی نه به رضا شاه کرد نه به محمد رضا شاه. آدمای برجسته ای بودن. ما وظیفه داریم اینا رو به شما معرفی کنیم و من این کارو میکنم. من یکی از وظایف خودم اینو میدونم. بخصوص اینو بهتون بگم، ما در برابر رژیمی قرار داریم که تحریف تاریخ میکنه و این تحریف تاریخ وقتی ادامه پیدا کنه به مدتی که گذشت به عنوان یک امر تثبیت شده پذیرفته میشه. جلوی اینو باید بگیریم. باری بریم یه سر بزنیم به غزه. اوضاع وحشتناکیست، یعنی 1200 تا مجروح و 200 خورده کشته و 180-190 تا الان 200 تا شد، دو سومشون بچه و زن و حتی عقب ماندگانی که در یک مرکز که اونا رو سرپرستی میکرد دیروز گفتم به قتل رسیدن. حالا اسرائیلیا در برابر موشکایی که شلیک میشه از یک سیستم دفاعی استفاده میکنن به نام قبه آهنین، گنبد آهنین. حالا من براتون خواهم گفت که این گنبد آهنین چیست. نگاه بکنیم ببینیم این گنبد آهنین چرا آمد. در واقع بعد از جنگ تموز یا همون ژوئیه‌ای که 2006 با حزب الله داشتن، حزب الله 3-4 هزار کاتیوشا به اسرائیل زد. خب پاتریوت نمیاد جلوی کاتیوشا رو بگیره یا موشکای کوتاه بودن. موشکای بین 4 تا 70 کیلومتر، کاتیوشاهای بین 4 تا 70 کیلومتر یا موشکای مثل فجر که جمهوری اسلامی تولید میکنه یاد داده به حماسیا. اینا رو میتونه بگیره. این منظومه که هست اینه که درست کردن، در واقع 3 کار انجام میده. یکی ردیابی اون کاتیوشا یا موشکی که شلیک شده. دوم دنبال کردنش، پیگیرش میشه، دنبال موشک میره. و سوم زدنش. یعنی به این ترتیب کاتیوشایی که 5-70 کیلومتر برد دارن میتونه بزنه، ولی زیر 4 کیلومتر رو نمیتونه. این الان یه مشکلشه. اسرائیل برای موشکای بزرگ مثل شهاب، مثل سجیل و غیره پاتریوت داره، نظام پاتریوت، ولی این قبه آهنی رو خودشون کارخانه جات رافائل با کمک آمریکایی‌ها، تکنولوژی آمریکایی‌ها این موشک‌ها رو تولید کردن. منظومه است، یعنی هر سکوی پرتاب بین 4-6 موشک داره و اینا خیلی دقیقاً پرسایز و موفق شدن 200 تا موشک تا حالا حماس زده. عرض کردم زیر 4 کیلومتر رو نمیتونن ردیابی کنن و این مشکلی است که حالا دارن یک سیستم دیگه اضافه بر این درست مونه که بتونه زیر 4 کیلومتر، 2 کیلومتر، 3 کیلومتر بر رو شونه پرتاب بشه. دنبال این هستن که این نظام جدید رو بین 75-90% موفق بوده این نظام قبه آهنی و این یا
گنبد آهنین و بسیارم اسرائیلی ها ازش بهره بردن در این ماجرا. خب وضع غزه گفتم خیلی بده. کشورهای اتحادیه عرب یه جلسه ویژه گذاشتند، از سازمان ملل تقاضا کردند، دبیر کل سازمان ملل ابراز نگرانی کرده، حتی در کلامش یک نوع ملامت نسبت به اسرائیل بود. خود امریکایی هم همینطور، آقای اوباما و دستیارانش و وزیر خارجه نسبت به آنچه داره میگذره نگرانند، چون در واقع فاتحه طرح صلح خوانده خواهد شد. 200 میلیون ریال پادشاه سعودی کمک کرده برای اینکه زخمی های غزه رو بهشون کمک بشه و مراکز پزشکی براشون درست بشه. این چون تمام مراکز پزشکی رو اسرائیل زده، الان بسیاری از کلینیکا و بیمارستان ها دیگه نمیتونن کاری بکنن چون تجهیزاتشون از بین رفته و بسیار تلخه. خبر دیگری که دیدم خیلی منو نگران کرد، در عریش، در منطقه عریش مصر در انتهای صحرای سینا، تروریست ها 6 نفر رو کشتن. این یه نکته رو من براتون بگم، وقتی دولت مصر اعلام کرد اخوان المسلمین تروریستن، شاید خیلی ها تو غرب خوششون نیمد، شاید آقای اوباما که امید بسته بود به اسلام کراواتی از این ماجرا استقبال نکرد. اما واقعیت اینه بهتون بگم، اینا تروریستن. روزی که کراوات هم میزنن به کراواتشون نباید آدم اعتماد بکنه، تروریستن. زنده یاد کسروی، همون زمانی که افشا کرد، یعنی دنبال پاک دینی افتاد، گفت آقا، نگفت من مسلمان نیستم، نگفت من با دین مخالفم، نه، گفت دکون رو باید ببندیم. و اینقدر آدم روشنی بود که انسانهایی جذب این تفکر شدن که جالب، مثلا مرحوم جعفر رائد پسر آیت الله حائری اقاقی اسکویی بود، رهبر شیخیه بود و بعد از درگذشتش آقای رائد بعد جاش مند، ولی او دنبال آخونده نمیخواست بره، رفت وزارت خارجه و سفیر شد، ولی عموی او مرحوم اخاقی جانشین او شد. اینا روحانیون خیلی بزرگی بودن، یعنی کسانی بودن که آدمای واقعا در عراق، در احسا، در عربستان، در اونجا خیلی برای اینا حرمت میذاشتن و ارزش داشتن. اینها در نگاهشون کشتن یک مورچه یا یک مگس بدون دلیل جرم محسوب میشد، چه برسه به انسان. شما در همه تاریخ میبینید عرفا، شیخی ها، اینا کسایی بودن با خشونت مبارزه میکردن، وجه خشن دین رو قبول نداشتن. صوفیه، در تمام طبقات صوفیه نگاه بکنید همین حالت رو داشتن و همیشه شریعت مداران با اهل تصوف و اهل اندیشه متسامح و متساهل در جنگ بودن. در طول تاریخ نگاه کنید، داستان امیر مبارز الدین رو در فارس، در شیراز میبینیم، وسط دو نمازش پا میشد گردن میزد دوباره اومد نماز میخوند. و معمولا فرزندان اینها مثل خودشون نمیشن. شاه شجاع در ادوار دیگه تاریخی هم داریم. و اینهایی که با شریعت میان ادعا میکنن، که امیر تیمور خیلی ادعای شریعت مداری میکرد، اون داستانی که از برخوردش با حافظم هست بر سر همینه، یکی که معرف عرفانه، فرهنگ تسامح، تساهله، و در برابر یکی که چیه؟ نماینده شریعت، خود رو شریعت مدار میدونه، میگه آنچه من میگم درسته، من خدا رو نمایندگی میکنم، من سید روح الله مصطفی نماینده خدا در زمینم، نایب امام زمانم. شاه رو در فرهنگ ما و در تشیع گفتن ذل الله، سایه خدا، برای اینکه گفتن آدمی است که سایه است، بعد اینا خود خدا شدن. شما امروز نگاه کنید احزاب کشور رو، احزاب رو میان میگن که باید حزب گذار تهیه کننده، سازنده حزب
و اعضای حزب به ولایت فقیه مطلقه اعتقاد داشته باشند. و این همطور که دیروز گفتم هرگز در دوره قبل چنین چیزی نبود. میگه به قانون اساسی مشروطه اعتقاد داشته بود، نه به ولایت مطلقه اعلیحضرت همایونی. خب این نکته رو اشاره کردم راجع به نگاهی که دو نگرش اسلامی به زندگی به مردم دارن. یه نگرششو الان نمادیشو بهتون میدم و بعد بر میگردم به روزهای بعد از انقلاب. منطقه عزبونه در بغداد، پایتخت بغداد، شاهد کشتار 27 زن تنفروش بود در آپارتمانی که برای کار از آن استفاده میکردن. هیچ گروهی مسئولیت را بر عهده نگرفت، اما رو در و دیوار نوشتن که این سزای کسی که کار فحشا میکند. این آپارتمان نزدیک یک مسجد و یک مهد کودک در شرق بغداد هستند و ساکنان گفتن و بعضی ها گفتن نمیدونیم چرا چنین اقداماتی رو میکنن. داعش و شبه نظامیان شیعه همه لباس سیاه به تن میکنن و هر کسی میتواند لباس مشابه بپوشد. حالا این شبه نظامیانی که از این کار رو میکنن کیان؟ بذارین براتون بگم. داعش جنایتکار و اون تروریستای اون طرف افرادگرای سنی، اون روی سکه اینا هستن. اما اینا کیان؟ براتون میگم. در زمانی که جنگ ایران و عراق در جریان بود، همونطور که صدام آقای رجوی رو برد نشوند اونجا، پول بهش داد و پایگاه داد و اشرف داد و تانک و توپ و غیره، جمهوری ولایت فقیه هم یه عده عراقی رو به اسم حزب الدعوه اوورد، آموزش داد و اینا کار تروریستی میکردن. یعنی میرفتن داخل عراق آدم میکشتن. برنامه ترور طارق عزیز رو در دانشگاه المستنصریه اینا انجام دادن که باعث حمله صدام به ایران شد. بعدها در داخل عراق کار تروریستی کردن، یکیش هم برنامه کشتن صدام بود. و اشکال کار در اینه، اینا کارشون رو میکنن موفق نمیشن، بعد اون حکومت میره انتقام میگیره. تمام منطقه دوجیل رو با خاک یکسان کردن. در بعضی از مناطق صدام تمام خانواده های این افراد رو قتل عام کرد، کسانی که در این ترورها شرکت داشتن. سپاه پاسداران، همین آقای نقدی که پسر آقا شمس شمفروش بود توی نجف، نقدی و امثال هم اینا اومدن و فیلق بدر رو درست کردن یا سپاه بدر. هادی الامری، یک از این شمفروش ها، در اونجا شد وردست آقای نقدی و دار دسته اینا. قاسم سلیمانی هم کم کم توشون پیدا شد و اینا در مرزهای عراق عملیات غیر منتظم یا غیر منظم انجام میدادن پشت خطوط جبهه و در حال در اونجا فعالانه کار میکردن. تعداد دیگری هم بودن از اینایی که در عراق به دنیا اومدن و صدام اینا رو بیرون کرده بود. اینا در حال اومدن فیلق بدر رو درست کردن. در کنار این گروه های دیگه هم بودن بعضی از عراقی های مبارز که اینها آدمایی بودن با صدام، با رژیم بعثی مخالف بودن، ولی آدم مذهبی نبودن. چپ بودن، کمونیست بودن، سوسیالیست بودن. اینا اولش فریب خوردن. یه عده‌شون در لیبی بودن، پاشتن اومدن ایران. رفتن تو جبهه شروع کردن جنگیدن. و به علت اینکه سربازاشون افرادشون ایستاده ادرار میکردن یا شباب توی سنگر ورق بازی با هم میکردن، مورد قهر جمهوری ولایت فقیه قرار گرفتن و رفتن. یاسر حواری و امثال اینا که تعدادشون هم خیلی زیاد بود. همین آقای غسان عطیه نازنین، دوست من، واقعا انسان فرزانه، داستانهای برای من تعریف میکرد از اینها که خیلی شنیدنی بود. اما اون گروه تروریستا که واقعا آدم میکشتن، سر میبریدن، در بازجویی سربازای عراقی بودن و چاقو میزدن، سر میبریدن، اینا بعدن همراه آقای محمد باقر حکیم رفتن به عراق. یه عده‌شون مخفیانه رفتن، یه عده‌م همراه آقای حکیم رفتن و آقای پال بریمر هم خوشحال، آقای حکیم برگشته و برادرش هم عضو شورای اداره کشوره. و ولی اینا زیر نگین حکیما نموندن. حکیم اول که کشته شد،
عبدالعزیز آمد. عبدالعزیز رفت امریکا با پرزیدنت بوش ملاقات کرد، بعد با امریکایی روابط نزدیک داشت، ناگهان مبتلا به سرطان شد و من شنیدم که گفتن ابتلای او به سرطان بر اثر همان سمومی بود که در ایران به خوردش دادن. و عمار اومد. عمار، آقای خامنه بهش میگفت عمارونا، مثل مجتبا عزیز بود، اما عمار نمیخواست نوکر باشه، میخواست یه روحانی عراقی باشه، میخواست به مساله کشورش خدمت کنه. مورد قهر قرار شد. به هادی العامری اشاره شد فیلق بدر تو ورد و بیا بیرون. آقای عامری اومد رفت چسبید به مالکی و آدم کشش در اختیار مالکی بود. حزب عدوام که آدم کش داشت. مقتدی صدرم اضافه شد. جیش المهدی از بچه لاتای مدینت صدام یا مدینت صدر اومدن بیرون. از اون طرف آمدن جیش المجاهدین درست کردن. حزب الله عراق شد جیش المجاهدین. وحدات ابوالفضل درست کردن. سار الله درست کردن. یه مش از اینا لباس سیاتنشون شب برن به جون مردم خلبانه عراق رو بکشن، سنی ها رو بکشن، امامای مساجد سنی رو سر ببرن. اینم کار این دسته اینا. حالا هم این زنای بیچاره رو میرن به قتل میرسونن. اون وقت در میانشون همجنسگرایی در اوجش هست، اونم به زور، تجاوز، کاری که با بچه ها میکنن. چندین بچه رو اینجوری تکه پاره کردن، تو خیابونا انداختن، همون کاری که طالبان تو افغانستان میکرد و در فیلم باد با دکران به بهترین وجهی دیدیم. طالبان نگاه به زن رو حرام میدونستن، اما بچه های بدبخت هزاره و تاجیک رو هم داشتن با خودشون میبردن، هم براشون برقصن، هم شب بسترشون رو گرم بکنن. و این کارو تو عراق هم این آقایون میکنن. در بصره این کارهایی که اینا میکردن باعث شد که اون اهالی آدمای حسابی شهر به فریاد بیان و تهدید کنن. به هادی العامری گفتن، تهدیدش کردن که اگر اینا ادامه بدن کارشونو تو مستقیما آسیب خواهید دید، و اونا ترسیدن یه مقدار. ولی به هر حال این اوباش در عراق هستن، بسیار وحشیان و وحشیگریشون زبان زد خاص و عام هست. این خبر خیلی در حالا برم به ایران براتون بگم. در جریان انقلاب، خدا رحمتش کنه، مرحوم مانیان، حاج مانیان، یا آدم هم متدین بود و هم ملی، بسیار آدم ملی بود، بسیار به دکتر بختیار علاقه داشت و تمام اون مدت من میدیدم میمد منزل زندیات دکتر بختیار. بعد از انقلابم یه فرزندی داشت که ناراحتی داشت، معلول بود، و چقدر این مرد برای اون فرزندش نگران ناراحت بود. گاهی میرفتم خونش، میدم میشستیم با هم گپ میزدیم. او و حاج مهدیان خیلی با هم فرق داشتن. حاج مهدیان رفت خودشو بست و کیهان رو گرفت، و بعد حاج مهدیان داماد فلسفی بود و خیلی هم میمد اطلاعات به جناب فرهاد مسعودی عزیز که درود بهش میفرستم اشاره میکرد آقا ما آماده ایم که اطلاعات رو بخریم. حرفمو متوقف میکنم که بریم و برگردیم تا براتون بگم تلاشی که حاج مالیان کرد برای نجات زنانی که به عنوان خواهران تنهایی، زنان خودفروش قلعه بودن، اینها، این اهالی ولایت فقیه چه بلایی بر سرشون آوردن که مانیان زار زار گریه میکرد. با درود دوباره خدمت همه شما، داستان حاج مانیان و قلعه رو براتون میگفتم. حضورتون عرض کنم که عده‌ای جمع شدن از آقایونه که مدعی بوده همین دار و دسته حاج حبیب مؤتلفه، و اینا را افتادن رفتن جلوی قلعه و قلعه رو آتش زدن. عده از این، چون اون زنای جوانتر که قیافه بهتری داشتن و در واقع اونا کسانی بودن که قلعه رو چراغش رو روشن نگه می داشتن، رفته بودن، حالا یا دوست داشتن کسی برده بودشون، یا خونه بیرون قلعه داشتن، رفته بودن. کیا مونده بودن؟ بیچاره های معتاد، کسانی که 40 سالش بود ولی نگاه میکردی انگار 50-80 سالشه، معتاد، بعضیشون سوخته، داغون، اینا رو اونجا رها کردن. تعدادی از اینا در اون آتش سوزی کشته شدن، بقیه رو اومدن بیرون، یه عده‌شون رو اعدام کردن. و این داستان جنایت برای همیشه موند. اینا میخواستن اینجوری فحشا رو نابود کنن،
فکر کردن قبل از اینا حکام دیگه نمیتونستن این کارو بکنن، این کارو کردن. ولی در جامعه یک زن بیچاره قدم بیرون نمیتونه بذاره، 80 تا ماشین براش ترمز میکنه. این حکومتی بود که اینا درست کردن. دوباره بعد از عهد شاه تماسب امردخانه در قم درست شد، روسبیخانه مردا و روسبیخانه های رسمی و غیر رسمی هم که گفت فرماندار سابق قم گفت، گفت 5000 نفر در اینجا رسما دارن کاسبی میکنن. اینم نگاه ولایت مدار به این قضایی هست، یعنی اونایی که میان و با اسلام خشونت غیر متسامح غیر متساهل به امور جهان نگاه میکنن و این میشه نتیجهش. مسجد هزار هزار، شرف کجاست؟ وجدان کجاست؟ انسانیت کجاست؟ یک ارزنش پیدا نمیشه. به هر روی دیروز براتون گفتم که یک پزشک سعودی که کار تروریستی میکرده منفجر شده و مرده. حالا خانواده‌اش اومدن گفتم نه چنین نیست، این آدم مرد بسیار بزرگی بوده و نخیر اصلا این آدم علی حرفا نبوده، رو زبان روزه بوده. آقا این پرچم رو گرفته دستش، اخویشون میگن چه اشکالی داره اینجا، میگه لا اله الا الله محمد رسول. این آقای پزشک با کروات مثل آدم داشت کار میکرده، بعد میره به خودش بم میبنده، مسلسل دستش میگیره به خاطر اسلام ناب انقلابی محمدی بن لادنی، یعنی اون وجه ولایتی. جوانی بوده، خانواده فرستادن دانشگاه، درس خونده، همه اینا، پا شده رفته چسبیده به داعش تو سوریه، بعدم از سوریه گفتن حالا برو تو عراق، رفته عراق و مسلسل به دست، مردی که باید بیماران رو خوب بکنه. این اخویشونه، اومده اخویشون بله به ما خبر دادن که برادر ما شهید شد بر اثر بمباران هواپیماهای مالکی. گوینده برمیگرده میگه آقا جان انشالله خداوند ببخشتش، انشالله قرین رحمتش بکنه، اما اخوی ما عکسای داداشتون رو داریم در حال پرچم داعش دستشه. میگه نه خیر اینجوری نیست، بر این پرچم نوشته شده لا اله الا الله محمد رسول. باور کنید خود این الان تحت تاثیر، الان رهاش بکنه فردای میره میپیونده به اون داعشیا. سعودی ها یه موقعی به خودشون اومدن که این معلمانی که اونجا بودن و اینی که میگم اخوان المسلمین تروریستن، بخش عمده از این معلمان اخوان المسلمین ها بودن که زمان عبدالناصر وقتی بهشون قهر گرفت سعودی ها درها رو باز کردن اومدن، پزشک بودن، معلم بودن، قاضی بودن و اینا اومدن این بچه های سعودی رو از اول تو مغزشون افرادگرایی رو تو کلشون کردن. یه دم آخوندهای خودشون بودن و چقدر این ملک عبدالله از همون زمانی که ولیعت بود با اینا جنگید، با اینا جنگی جنگ واقعی تعداد منطقه، یه روشی داشتن اینا رو نمیگرفتن دق همه رو بکشن، کاری که جمهوری اسلامی کرد نمیکردن با عبدالملک ریگی، نه اینا رو میگرفتن میفرستادنشون در یک آموزشگاه تربیتشون میکردن. بعضی از اینا دوباره برگشتن، دوباره رفتن تو تروریستا، دوباره رفتن تو گروه القاعده تو اما 80% برگشتن به زندگی، آدم شدن، زندگی کردن. گاهی اوقات برمیگردم کتاب خاطرات بعضی از این دوستان چریک رو در زمان شاه میخونم، ما میایم مثلا کوروش لاشایی رو بعضی از این رفقاشون میان من میکنن چرا این به زندگی آری گفت، چرا پرویز نیکخواه نازنین به زندگی آری گفت. برای که وقتی رفت اون تو نشست حساب کرد دید کاری که داره میکنه کار درستی نیست، با کشتن، با شارو زدن، نمیدونم با ترور نخست وزیر که مملکت درست نمیشه. اما تو اگر فرصتی داری از این فرصت استفاده کن، بیا توی کار، به ملتت خدمت کن، به مردمت خدمت بکن، شاید کار بزرگی انجام بده. مدتی بود از همه اول ماه رمضان میخواستم یه روز فرصتی بشه صحبت کنم راجع به قبلا اخبار دورورمونم که همه رو بهش اشاره کنم، اتفاق زیادی غیر از کشتار و آدم کشی و انفجار و اینا هم نیفتاد. اما بگذارید یه چیزی براتون بگم. در کشور عربی از دهه اواسط دهه 50 به بعد ماه رمضان غیر اینکه ماه عبادته و پا میشن سحری میخورن، نماز میخورن،
نماز تراویل دارن، حالا چیزهای مختلف. فصل سریاله، فصل تلویزیون. و همینجور که تلویزیون بزرگتر شده، شبکه‌های بزرگی مثل NBC اینا آمدن وسط، روتانا، NBC غیره، توجه به سریال‌های رمضانی هم زیادتر شد. یعنی افطار رو که میکنن خانواده‌ها میخ تلویزیونه، برای اینکه این کانال یه سریال داره، اون بغلی یه سریال داره، عادل امام تو این یکی، تو اون یکی یسراس، هنرمندهای بزرگ با دستمزدهای کلان میان و در این سریال ها بازی میکنن که معمولا یک ماه هم طول میکشه، هر شب هم هست و بعدم دو بار پخش میکنن. تازه بعد از اینکه ماه رمضان تموم شد، تازه بحث و جدل راجع به اینا شروع خواهد شد. و داستان، حالا این منظری که مشاهده میکنید، سریال سرای عابدین هست که حالا راجع به صحبت میکنم. هنرپیشه بعد از پایان فیلم خانم یسراس جمع شدن و اومدن، هنرپیشه های مختلفشون، کسی که نقش سلطان رو یا خدیوی اسماعیل رو، خانم یسراس خدیوی اسماعیل رو بازی میکنه، اینا آمدن و در رابطه با نقششون و سریال بسیار مهمشون اینا رو دیگه، با خانم گلنار هست یا جلنار هنرپیشه که هست، و همینطور هنرپیشه های دیگه، کارمن، نور و بعضی هاشون هستن که هنرپیشه های سوریه ای هستن که نقش مهمی دارن، مثل قشاخولی که همین آقای قشاخولی که شخصیت خدیوی اسماعیل رو، جد ملک فاروق و یکی از خدیف های مصر بوده یا حکام جدید مصر بوده در قرن 19 که اثر مهمی داشته و همون ساختن کانال سوئز هست، حفر کانال سوئز توسط فردیناند لسپس. و او این خدیف 5-4 زن داشته و بعد دو زن دیگر هم میگیره، دو تا رو طلاق میده و داستانای عاشقانش بسیار جذابه، مثل حریم سلطانی که ترکا ساختن. در این حال این سریال خیلی پرخرج و این قاده عادلی که از زنای خدیوی است در فیلم. و نکته جالب اینه که همونطور که در حریم سلطان خیلی خرج کردن و اون با عظمت اون حریم سلطان رو درست کردن و خواستن سلطان سلیمان قانونی رو روزگارش رو بیارن که برای ما هم بعضی جاش خوشایند نبود، در این خدیوی اسماعیل اما قصه به گونه دیگه. سرای عابدین همون قصر عابدین هست که در اون زمان ساخته میشه، بسیار قصر معظم و بزرگی است، من دیدمش و هنرمندهای بزرگی توش بازی میکنن و خیلی واقعیه آنچه را آدم میبینه. قادت عادل، دالیا مصطفی، نبیل ایسا، می کساب، علا مرسی، محمود البذاوی، کارمن لبس، صلاح عبدالله، حب نور، یوسف فوزی، اینا همه هنرمندهای های بزرگ مصر و جهان عرب هستن که توش بازی میکنن. آقای امر عرفه کارگردانیشو بر عهده داشته و در خود قصر عابدین و قصرهای دیگر هم فیلم برداری شد. خیلی سریال مهمی است که تا الان مثل که 16-17 قسمتش پخش شده، من فقط دو قسمتش رو تونستم ببینم ولی فوق العاده است. حالا یه تیکه هایی از این سریال رو براتون میذارم تماشا کنید و اینی که دیگه هر شب میلیون ها عرب رو پای تلویزیون میخوب کرده، فقط همین نیست، تا چند تا دیگه هم، یکی هم مال عادل امامی که کمدی و جدی و جریان اشرافیت و غیره همه با هم قاطی شده. ولی آنچه از سریال هست، فیلمی از سریال داریم که نه، این تصویر هنرپیشه ها نه، اون یکی فیلم رو بگذارید که خود فیلمه که از نشون میده صحنه هایی از فیلم رو که در قصر عابدین اتفاق میفته. و خدیوی اسماعیل، خدیوی اسماعیل دوران پرتلاطمی داشته، دورانی است که انگلیس ها نمیخوان مصر استقلال داشته باشه، فشارها زیاد میشه، از طریق وزراش در واقع میخوام مانع از این بشن که او بتونه اعمال حاکمیت بکنه. بعد درگیری های بسیار زیادی در مصر هست، اما ساختن کانال سوئز دوران جدیدی رو در اقتصاد و زندگی مردم آغاز میکنه، باز میشه، کتاب تازه‌ای باز میشه، ورود
مال و تجاره بین المللی به اونجا، همه و همه تأثیر بسیار زیادی در وضعیت مردم مصر داره. و بنابراین حالا شایدم یه وقتی ما اگه فرصت بکنیم یه تیکه هایشو بتونیم ترجمه بکنیم براتون پخش خواهم کرد. قشنگه. در ایران هم خب دوستان سریال های تاریخی درست کردم که به نظر من واقعا اون سریال امیرکبیرشون فوق العاده. شخصیت امیرکبیر به بهترین وجهی اجرا شده بود، فوق العاده کار قشنگی بود، همینطور نقش ناصرالدین شاه. و سریال های دیگه هم داشتیم، من اینجا یادداشت کردم بعضی. حالا الان خیلی دنبال ستایشن که یک مجموعهش تموم شد که دیگه بیچاره این خانومی که نقش اون دختر رو داشت چه بلاهایی سرش اومد، شوهرش مرد، پدرش رو در آورد، رسید به کجاها دیگه نمیدونم. بعد قسمت دومش که حالا مثل که 22 تاشم پخش شده، کلاه پهلوی، کیف انگلیسی، اینا چیزای جالبی بود که در سریال ها ساختن. و جمهوری اسلامی به خصوص در دوران آقای لاریجانی، متوجه ریاست لاریجانی بر صدا و سیما، متوجه مسئله. البته اصلش از زمان محمد هاشمی آغاز شد سریال سازی ها، سریال احمد بهبانی بود که بعد اومد. حالا ستایش هم که سعید مطلبی عزیز می نویسه، ولی سریال های دیگر و سریال های خوبی ساخته شد. بعضی جا تحریف تاریخی بود، مثلا همون کلا پهلوی، مثلا تعریف تاریخی توی زیاد بود، ولی به هر حال سریال های ساخته شد، مردم هم علاقه نشون دادن و اهالی ولایت فقیه متوجه شدند که نه، باید یه مقدارم قیافه های زیباتر، حالا خانم ها با کلا ظاهر بشن، حالا لزوم نکرده که حتما چادر چاقچور و حجاب داشته باشن، ولی بعضی وقتا توی فیلم هایی که من میبینم در سینمای ایران خیلی جالبه، پسره مثلا زندانه یا از خارج میاد، بعد 15 سال مادرش رو میبینه، از دور به مادره اینجوری میکنه مثل هندی ها، و آدم میگه خدای این مادر و پسر نمیخوان مثلا همدیگر رو بوسی کنن. اما در جمهوری ولایت فقیه از این کارا نمیشه کرد دیگه، گفت چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنن و در اونجا نباید. آقای خزعلی هم شنیدم آزاد شدن، خوشحال شدم که بالاخره ایشون بعد از اعتصاب قضاشون از زندان آزاد شدن. خودشون هم پزشکن و گفته بودن که میزان مقاومت بدنشون رو میدونن چقدره و میرن تا آخرش. اعتصاب قضاهای دوتاشو که به یاد داریم، یکی دکتر محسن سازگارا بود که وقتی اومد بیرون واقعا انقدر نحیف بود که شنابه، همینطور آقای گنجی. گنجی هم وضع بسیار بدی داشت. داستان در واقع داستان جام جهانی خاتمه پیدا نکرده. حالا خبرهایی که اومده که مردم آرژانتین انقدر عصبانیان که بعد از 3 روز هنوز درگیری ها ادامه داره. روز دوشنبه درگیری شدید، 3 شنبه همینجور، و امروز هم این ماجرا در بعضی از نقاط آرژانتین ادامه داره. باز آدم باید بگه بازم به برزیلیا منر قبول شکست رو داشتن، خیلی مهم بود. یه فیلمی ساختن امریکایی ها، نمیدن دیدین یا نه، داستان مبارزات مککین و آقای اوباماست، انتخاباتی که خانم پاولین رو آوردن به عنوان معاون رئیس جمهوری، استان فرماندار آلاسکا، و او چون دانش سیاسی نداشت خرابکاری های زیادی کرد، اما در این حال یه چیزهای قشنگی هم در نزدیکی با مردم، پیوند با مردم داشت. حالا نکته ای که جالب بود برای من این که وقتی مککین شکست میخوره، اون آدم اینجا هاست که میگه خدایا در حسرت انسانهایی از این نوع هست، رقیب سیاسی میشن، تیک پاره میخوان بکنن، اما جد آباد همو میگن، خانواده همو به نابودی میکشونن، توهین میکنن به هم، توطئه داستان میساز. مککین مردی که تو ویتنام خلبان بوده، اسیر میشه، شکنجه میشه، این آدم میاد با چه کرامت انسانی و بزرگمنشی پیروزی اوباما رو بهش تبریک میگه و شادمان از اینکه مردم چنین انتخابی کردن
به او تبریک میگه. همه جای اینو آدم میبینه، تو غرب اینو آدم مشاهده میکنه. دشمنی های سیاسی دشمنی عداوت شخصی نیست، در عرصه برنامه با هم اختلاف نظر دارن، در یک دیبیت تلویزیونی میان با هم بحث میکنن، یکی شکست میخوره، اون یکی شکست رو میپذیره. ولی در جمهوری ولایت فقیه اینطوری نیست. شما الان در ایران نگاه کنید، از روز اولی که حکومت جمهوری اسلامی برپا شده، آیا یک بار شنیدید که آقای خامنه‌ای و امثال هم بیان تعریف کنن بگن چقدر مهندس بازرگان شخصیت برجسته‌ای بود، مرحوم صحابی چه آدم حسابی بود، زنده یاد فروهر، از وزرای کابینه اول صحبت کنن تاییدشون کنن؟ آیا تا حالا شنیدید که بیان مثلا بگن آقا بله در دولت میرحسین موسوی آدم های خوبی بودن، کارهای موثری هم انجام دادن؟ یا بگن آقا رفسنجانی تو کابینش دو تا وزیرم داشت که کارهای درست کردن، یا خاتمی، یا همه در حال تخریب هم دیگه. و فکر کنید رئیس جمهوری یک کشوری که دو دوره رئیس جمهوری بوده و رژیم منفور آدمکش مورد نفرت رو بزک کرده، آدمش کرده به صورت یک آدم، نشون داده که میخواد گفتگوی تمدنها برگزار کنه، حالا ممنوع صداست، ممنوع تصویره، ممنوع نفسم باید بشه قاعدتا. این رژیم جمهوری اینجاست که معنی رقابت در اون دشمنی حل میشه، دشمنی، عداوت. چون طرف میخواد بیاد جای تو نماینده مجلس بشه، کرسی که تو به ناحق اشغال کردی، این اصلا حلالزاده نیست. شما شک داری این بچه مادرش باشه. این ادبیات جمهوری اسلامی تو همین سایت هایی که میخوندم چیزایی راجع به رضا شاه، همسرانش، مادر محمد رضا شاه، خود محمد رضا شاه، خواهرانش، مطالبی اونجا ذکر کرده بودن که جز از یک ذهن بیمار منحرف بیرون نمیاد. یعنی نویسنده این آدم منحرفه، یه آدم بیماره. اون کتاب مورخشونه که ناصر پورپیرار، مورخ بیمارشون یه توده‌ایه که مورخ اینا هم شده، که راجب کوروش چیا نوشته، اصلا نوشته امپراتوری ایران دروغ، حقامنشای دروغ، اینا همه یهودی بودن و صهیونیست. آقای خمینی هم گفت ملت ایران 2500 سال از استعمار آمریکا آسیب دیده. همینن دیگه، نگاهشون همینه. و خلخالی میاد میگه کوروش در جوانی راه زنی پیشه کرد. راه زنی رو در کتاب مرحوم پیرنیا راه زنی میخوانه. برای که خلخالی آدم منحرفه. یه آدمی که از کشتن لذت میبره آدم سالمی نیست. من دیده بودمش وقتی که افراد رو محاکمه میکرد، در برخورد با زنده یاد دکتر محمد رضا عاملی تهرانی یادمون هست، با زنده یاد پرویز نیکخواه، جعفریان، تمام اینا، خلخالی نشئه میشد، قدرت جنسی پیدا میکرد وقتی کشته میدید، وقتی رو زمین اینا، یا هادی غفاری. بلا چه آدمی بیاد از پشت به یک اسیر، به گردن مرحوم هویدا گلوله بزن؟ اینا همه بیماران جنسی هن، بیماران روانی هن. اینا رو در کشورهای متمدن آسایشگاه میبرن، روان درمانی میکنن اینا رو، چون اینا خطر برای جامعه هستن. در کشور ما دادستان میشن، قاضی القضات میشن. محسنی اژه‌ای یه بیمار روانیه. کاری که او با آقای جزائری کرد، شهرام جزائری رو اوریان به روی چیز نشون، به روی بخاری آلادین نشون، و زمانی اجازه داد که درمانش بکنن که توانست، یعنی این کار قبول کرد که پولاشو در خارج به محسنی اژه‌ای منتقل بکنه. آقای محسنی اژه‌ای خدا میدونه الان با بابک زنجانی چه داره میکنه. اینا بیماران روانی هن، بیماران جنسی هن که نیاز هست اینها رو بدن و برن در تیمارستان ها
معالجهشون بکنن، ولی اینا خطر برای جامعه خطرن، اینا خطرات سنگینی برای جامعه هستن. و به هر حال معتقدم که باید یه مقدار در اخلاقیات خودمون تأمل کنیم. آقای حسین موسویان، سید حسین موسویان هم کتابی دادن درباره ایران اند یونایتد استیت، ایران و امریکا. و آقای موسویان که به هر حال میدونیم در دوره دبیری آقای حسن روحانی بر شورای امنیت ملی و سرپرستی تیم مذاکرات، ایشون هم جزش بودن، از دیپلومات ها و یاران نزدیک آقای رفسنجانی هستن، بعد هم رفتن امریکا فوق دکترا بخونن و در اونجا هم که بودن با صدای آمریکا برنامه فارسی مصاحبه کردن، منتها به زبان انگلیسی، که بگوین من با برنامه فارسی مصاحبه نمی کنم، به زبان انگلیسی مصاحبه کردم. حالا ایشون هم یک کتاب نوشت. این آقای موسویان هم حکایتی دارد. بله، ایشون اتهام جاسوسی هم که داشتن و کتابی هم که منتشر کردن با شهپر شهید ثالث. من شهید ثالث رو که میشنوم یاد استاد بزرگوار احمد شهیدی میافتم. و هم شهید ثالث بود و فرزند شاهین که همکلاسی من بود در مدرسه و هر روز من و شاهین روزنامه دیواری میدادیم در جهان تربیت. یه روز اون منتشر میکرد میآورد، یه روز من میآوردم. و حکایت غریبی است شاهین شهیدی و پسر عموشم سهراب شهید ثالث. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته باد. علیرضا نوری‌زاده، تا فردا همه شما عزیزانم را به پروردگار عاشق می‌سپارم.